هیجانی که گاز دادن با مکلارن داره رو تو هیچ ماشین ایرانی و چینی نمیتونی پیدا کنی. بیا بریم. حالا میدونی فاصلش برای تبدیل یه ماشین معمولی به مکلارن چیه؟ فاصلش دقیقاً شانس و فرصتیه که فقط در خونت یک بار میاد. حالا اگه ازش استفاده کردی که کردی، دمت گرم، تا آخر عمرت خوش میگذرونی، مکلارنت هم سوار میشی. اما اگه نکردی هم که دیگه خودت میدونی چه اتفاقی میفته. دقیقاً الانم برای همین که دوست دارم هموطنان و جوونامون توی کشور خودمون سوار همچین ماشینی بشن، اومدم مسیری که منو به اینجا رسونده رو به صورت رایگان 0 تا 100 بدون گرفتن هیچ هزینه‌ای بهت گفتم. بله دوستان، یکی از راههایی که شما میتونید باهاش به رویاهاتون برسید همین بازیه. هیچ فکرشو میکردید بتونید با بازی کردن پول در بیارید؟ میاد توی این بازی توپ‌ها رو از بالا ول میکنید. وقتی توپ‌ها روی ضریب عددها بیفتن دیگه تمومه. شما یه پول بی دردسر به دست میاری. برداشتش هم که آنی و مطمئنه. منتظر چی هستی؟ امتحانش کن.